اگر یه شب دیدی دوستت اومد دنبالت ولی قیافش عجیب به نظر می رسید، واکنش نشون نده. اون دوستت نیست. فقط لبخند بزن و سوار ماشین شو. وقتی نشستی آروم کمربندت رو ببند و توی چشماش نگاه نکن. اگر ازت پرسید کجا بریم، فقط بگو خودت میدونی. اون از قبل تصمیمش رو گرفته. اگر بهت آب تعارف کرد، اصلا ازش نخور. اگر از اون آب بخوری، روی صندلی عقب کنار اون بیدار میشی. اگر ضبط رو روشن کرد و شروع به رقص کرد، فقط براش دست بزن. اون نباید بفهمه تو متوجه تغییرش شدی. اگر وارد یک قبرستون شد و توقف کرد، اصلاً پیاده نشو. وقتی از ماشین پیاده شد و شروع به کندن زمین کرد، فقط چند ثانیه فرصت داری تا پشت فرمون بشینی و از اونجا فرار کنی. ولی یادت باشه اگر از اونجا خارج شدی، هیچ جای مسیر توقف نکن و اصلاً از آینه پشت ماشین رو نگاه نکن.